ببینید، اگر که ما در طی یک مسیر معنوی دنبال این هستیم که اون چرا که جدید در واقع به ما میرسه در یک مبحث مقایسه‌ای با اون چیزی که داریم قرار بدیم و بعد اون مصالح جدید رو روی همون فونداسیون قبلی بریزیم، خب به نظر من خیلی عایدات نخواهیم داشت. یعنی اون بنایی که ساخته خواهد شد جنسش مغایر ممکنه باشه با تمام اون دانسته های قبلی ما، چرا که اگر ما دنبال یک آزادی روحی، روانی، معنوی هستیم، اگر اون چی که تا به حال داشتیم جوابگو بوده و نتایجی رو که دلخواه ما بوده که اون آرامش رو میتونسته به ما بده به بار می آورد، طبعا ما دنبال چیز دیگه ای نبودیم، دنبال کشف مسیر دیگه ای نبودیم. این که ما بخوایم بر اساس آنچه که تا به حال فرا گرفتیم بیایم و چیزهایی رو دنبال بکنیم، این در واقع یک تضادی رو وجود میاره که تنها کاری که میکنه راه رو بر مسیرهای تازه، راه رو بر مسیرهای نو میبنده. من توی اون مطالبی که توی اون وبسایت هم از قدیم بوده هست که بحث این هستش که من اگر قرار هست مسیر سلوکی رو طی بکنم به یه نحوی شاید پیش از اینکه یک مسلمان باشم یک طریق کفری رو طی کردم که بی اعتقاد بشم به تمام اون باورهای قبلی، چرا که بعضی از اونها رو من همینطوری دربست پذیرفته بودم و این دربست پذیرفتن خودش اون مسیر تحقیق و تفحص و درک درونی و ادراک پاک رو، این مسیرش رو میبنده. شما الان ببینید کسایی که فرض کنید از جوامع دیگه میان توی جوامع مسلمان و مسلمان میشن یا فرق نمیکنه، کسایی که به یک سن بلوغی رسیدن فرض کنید وارد مسیحیت میشن یا ادیان دیگه، اینها به مراتب معتقدتر هستند از اون کسانی که به صرف اینکه خانواده اینها دینی رو داشتند و چون اینا در خانواده مسلمان یا مسیحی یا کلیمی به دنیا اومدن اتوماتیکوار اون دین رو پیدا کردن. در واقع همون باز تولید شرایطی هستش که فرض کنید اصحاب پیامبران داشتن. یعنی اینها قبل از اینکه اسلام بیاد، بله آیین ابراهیمی مشترکات بسیار زیادی با هم دارن، ولی که کسی که فرض کنید که از یک جامعه بدوی، از یک در واقع باور بت پرستانه میاد و روبرو میشه با فرض کنید سخنان پیغمبر اسلام، این الان به یک چیز جدیدی میرسه که تمام اون دانسته های قبلی رو نفی میکنه، به اون میگه که خدای تو یک خدای دروغینی هست و الان یک تعریف جدیدی رو میده و این تعریف جدید میاد و خودش پایه و اساس قرار میگیره برای اینکه اون باورمندی در اون شخص به وجود بیاد. ما یک سری چیزهایی رو الان به مرور زمان، وقتی گذشته از زمان پیامبر تا الان، یک سری مسائلی رو داریم که اینا بسیار فاصله گرفتن از اون مبانی اصلی. فرق نمیکنه در مسیحیت هم همینطور هست، در اسلام همینطور هست، در حتی آیین‌های غیر الهی هم که فرض کنید زمان شامل حال اونها شده، بسیاری از استعارات، بسیاری از مفاهیم، بسیاری از معانی، اینها اون جنبه اصلی خودشون رو از دست دادن و الان چیزی که به ما میرسه یک باور تجسم یافته هست که ما بسیاری از اینها رو در بست میپذیریم که اگر اندکی، حتی اندکی به اینها توجه بکنیم میبینیم که اینها نمیتونن واقعی باشن. یعنی فرض کنید ما استعاره‌ای داریم، الان توی بسیاری از ادیان ابراهیمی باور این هستش که خداوند انسان رو از بهشت بیرون کرد، یک حبوطی واقع شد و حالا یا سیب خورد یا گندم خورد یا هر چه که، خب این یک استعاره است، این وضعیت حال و احوال امروز یک فرده، ولی برای ما تعریف پیدایش انسانه. برای بسیاری از افراد در ادیان مختلف این تعریف پیدایش به وجود آمدن انسان هست. خب این استعارات رو اگر قرار باشه اینجوری بپذیریم، اون موقع باید شک بکنیم به اون خدایی که خداوندی که یک انسانی رو به خوردن یک سیب از یک جای بیرون میکنه، بعد صدها هزار پیامبر میفرسته که برش گردونه به همونجا. یه مقداری اینها
بحث عقلی اگر درشون بکنیم با اختلالات شدید مواجه میشیم. اینها استعارات هستند. اینها تازه استعارات مستند واقعی هستند، یعنی در کتب دینی مختلف درج شدن. تعاریف و برداشت‌های ما از لایه‌های مختلف دین زمانی که ما پیش زمینه‌های ذهنی داریم نمیتونه درست باشه. این الهامات اگر الهی بی عیب و نقص، بدون دستبرد در اونها و بدون تغییر و تحول در این پهنای این قرونی که از اونها گذشته باشند، این چنین اگر باشن باید مستقیما به قلب شما بنشینن. یعنی اینکه یک آیه‌ای باید به شما نازل بشه، دقیقاً در وجود شما بشینه و در اونجا شکوفا بشه. اگر چنین چیزی صورت نمیگیره و ما در بحث میپذیریم و سوال نمی کنیم، خب این عاقبت وضعیت همینیه که الان درش هستیم دیگه. دوباره شما در پین هست میبینید حرف جدیدی از جایی میاد، چیزی گفته میشه. چرا؟ چون اون ساتیسفای نکرده اون چیزی رو که شما میخواین، نتونسته اون وعده‌ای رو که داده به شما عمل بکنه. جهان پیرامونتون رو میبینید که پیروان ادیان گوناگون چطور خون همدیگر رو میریزند، حتی در یک دین، حتی در یک، شما الان مثلا یه بخشایی از داعش مثلا در دین اسلام یه مخالفتی با شیعیان داره، شما میبینید که با اهل تسنن هم مشکل دارن. یعنی نه اینکه حالا بگیم دو تا فرقه جداگانه در یک دین، نه، حتی در یک فرقه خاص میبینید که اینها تضاد منافع در تضاد معانی پیدا میکنن. چرا؟ به خاطر اینکه اون چه که آموختند اینها تمامشون بدون پایه و اساس صحیحی بوده که میباید فرا میگرفتن. صرفا نشستن گوش کردن و توتیوار چیزهایی در ذهن اونها نشسته. نه، شما تصورت بر این باشه که هیچ خدایی رو نمیشناسی، اصلا خدایی وجود نداره. اون موقع میری تعریف داروین رو میشنوی، تعریف یک مسلمان رو میشنوی، تعریف یک مسیحی رو میشنوی. بعد از این هست که اون خود درونی شما بدون اینکه بخواد جبهه‌گیری بکنه و خودی که تزکیه شده باشه، اون موقع یک تشخیصی میده در این میان که هیچ بعید نیست هیچ کدوم اینها رو نپذیره. یعنی اینکه اینها رو فقط بشنوه و صرفا از اونها معانی رو بگیره و به اون اصل معانی برسه که امروز روز اصلا گم شده هستن اینها. یعنی اینکه به اون سرچشمه نابی از معنا باید برسه که در این آلودگی، در هم ریختگی امروز روز، در این منافع مختلف اقتصادی، مالی، سیاسی، اون معانی و مفاهیم گم شده هستن. ببینید توی باور اسلامی ما این وجود داره که یک معرفت کلی وجود داره، یک کتاب حکمتی وجود داره که این رو به هر کس که بخواد بدهد میدهد، بدون هیچ مانعی، بدون هیچ حدی، بدون اینکه شرط و شروط خاصی برای اون قرار گرفته باشه. یک شرط هست و اون تزکیه هست و یزکیهم و یعلمهم الکتاب، یعنی اینکه اینها رو تزکیه میکنه. ما الان تزکیه نیستیم که، ما الان آلوده ترین موجودات طول تاریخ بشر هستیم، از همه جو، چه از خوردنمون، چه از پوشیدنمون، چه از تنفس کردنمون، چه از روابطمون، چه از اموالمون، چه از افکارمون، آلوده ترین ورژن بشر هستیم. خب اگر ما بتونیم اینها رو به یک نحوی پالایش بکنیم و این پالایش به وجود بیاد و اون تزکیه به وجود بیاد، اون موقع بحث این که الان به خاطر اینکه تو مسلمان هستی اگر مسیحی شدی میکشنت، یا اگر مسیحی هستی از این خارج شدی فلان، یا اگر کلا از همه ادیان رفتی بیرون کسی بخواد چیزی رو بر تو تحمیل بکنه از بین خواهد رفت، به خاطر اینکه اینها همه یک سرچشمه هستن. من تفاوت تفکری بین آنچه که پیامبر اسلام میگه با اینکه یک مرد حکمت در امریکای جنوبی میگه یا در
ارتفاعات چین میگه، اینها همه از یک ریشه و یک اساس هستن، منتها از مسیرهای مختلف، مبانی مختلف اینا اومده و دستخوش تغییرات شده. اون چی که به ما میرسه تغییراتی هست که به دلخواه افراد، به شرایط سیاسی زمان، به موقعیت‌های مختلفی که در پیش روی اینها قرار گرفته، اون تزکیه درونی اینها از بین رفته. یعنی که هر بار چیزی کم و زیاد شده و امروز من در برابر این مطالبی قرار میگیرم که خیلی نمیتونم به صحت اینها اطمینان بکنم. من خودم شخصا یه زمانی بود که کتاب‌های فراوانی رو میخوندم و از یک جایی به بعد اینو توضیح دادم توی اون مطالب نوشته‌های من هست. از یک جایی به بعد اومدم رسیدم به مثلا انجیل. بعد که مطالب انجیل رو خوندم، اون موقع یه حسی به من میگفت که ببین این عجب کلمه ایه. اون موقع دیگه اون انعکاس اون رو من میدیدم. از یه جایی به بعد اومدم رسیدم مثلا به قرآن که خب الان این مفهوم رو هیچ کسی، هیچ مفسری ننوشته، هیچ جایی بیان نشده، منم نمیتونم بیان بکنم. این باید اون تزکیه در درون تو به وجود بیاد تا اینو در درون خودت حس بکنی. اینو کسی نمیتونه لمس بکنه. اینو کسی اصلا پیغام خود قرآن هستش که این رو کسی نمیگیره الا مطهرون. این یک بینشی رو به شما میده که ممکن است که بسیار شخصی بشه، بسیار درونی بشه، اما در عوض شما اونو با همه اون جمع بیرون عوض نخواهید کرد. ببینید شما یک کتابی رو میای مطالبش رو میخونی و بعد در درون خودت یک چیزی گواهی میده که این مطالبی که داره گفته میشه حق هست و صحیح هست و یک نوع یقینی رو در شما ایجاد میکنه. من کتاب‌های مختلف رو میخوندم، تجزیه تحلیل میکردم در درون خودم که خب فلان شخص در چنین شرایطی بوده، در چنین حالات روحی بوده، اینجا توی چه میدونم یک شرایط سوپرمایندی بوده، اینجا یک شرایط افسردگی داشته، اینجا حالش خوب بوده، اینجا حالش خوب نبوده، این مطالب رو نوشته. چقدر اینا برای من قابل استناد هستن. یه جایی در اون دوران من یادمه که آیات ابتدای سوره بقره بود که این کتابی که درش هیچ شکی نیست، هیچ شکی درش نیست، یعنی داره گواهی میده که این شما میتونید یک کتاب دیگه پیدا کنی که درش هیچ شکی نباشه. خب این رو من از اون راه معمول در پی قرآن خواندن و در پی دین اسلام رفتن فرا نگرفتم. این رو زمانی فرا گرفتم که از اینها خارج شدم، رو زمانی فرا گرفتم که اینها رو همه رو کنار گذاشتم و بی‌طرف اومدم به قضایا نگاه کردم، اومدم 4 تا حرف دیگران رو شنیدم، 4 جای دیگر دیدم، 4 جای دیگر رو بررسی کردم و بعد اون موقع در درون انسان یک حکمتی، یک چیزی به وجود میاد که به تو میگه که خب تو خود همینجا الان این محل اشکاله و این درسته، فرق نمیکنه. این خلاصه حرفم این هستش که یک جایی شما باید از همه نسبت به همه باورها کافر بشی و پس از اون یک جایی هست که شما کفرت همه ایمان شد. از درون اون کفر، از درون اون سوختن، از درون اون ققنوس وجودی یک پرنده دیگری زایده خواهد شد که این بار مؤمن به همه ادیان هست، مؤمن به همه باورهای انسانی هست، مؤمن به همه صفات خوب هست. دیگه برای او مسیحی و زرتشتی و یهودی و بودایی و هندو و تفاوتی نمیکنه و معتقد نسبت به همه اینها هست و همه اونها رو میبینه که دارن یک حرف رو میزنن و یک چیز رو تکرار میکنن. تا اون زمان اول که من موعظه داشتم، اون زمانی که من جنگم بیش از این که در پی کشف حقیقت بود، در پی حفظ آیینم بود، در پی حفظ باوری بود که داشتم که گویا از دست دادن این باور همه چیز منو از بین می‌برد. یعنی اون شالوده وجودی من رو زیر سوال می‌برد. اون از کجا آمدم، چه می‌کنم، به کجا می‌روم، من رو به هم می‌ریخت. چرا؟
چون من بر اساس اون یاد گرفته بودم و حق همون بود، یعنی اینکه حق این بود که اون کار رو بکنم. چرا؟ چیز دیگری نمیدانستم، دانش دیگری نداشتم، اطلاعات دیگری نداشتم. ولی وقتی شما میرید سرچشمه رو حس میکنید، باور کلی رو در میابید، اون موقع دیگه فرق نمیکنه برای شما نهایت تفکیکی که میتونید این قائل بشید این که در شاخه های مختلف همه در تلاش هستن برای اینکه به یک مقصد برسن، برای اینکه اون انسانیت انسان تجلی پیدا بکنه. اگر باورمندی رو شما یک کعبه‌ای در نظر بگیرید، معنوی بودن رو یک کعبه‌ای در نظر بگیرید، اینکه انسان روحانی باشه، روحانی نه به مفهوم عام روحانیون دینی که شاید بسیاری از اساس با مشکلاتی که در دین به وجود اومده به پای واسطه رفتار و کردار و جذب اندیشی های اینها به وجود اومده، به معنای اون انلایتمنتی که هست، این که روشن بشه اطراف تو، این که به یک کعبه‌ای برسی، حالا کعبه هم استعاره است از لحاظ من، بحث اسلامو ندارم، برسی. این مهم نیست که تو از کجا داری میری دیگه، مهم این است که مسیر تو ممکنه با دیگری یکی نباشه. کسی که از فرض کنید اروپا میخواد به کعبه برسه با کسی که از چین میخواد به کعبه برسه، که اینها مسیرشون یکی نیست، راهی که میرن یکی نیست، اما اون هدفی که میرسه، یعنی انسان وقتی در اون باور معنویش به یک مرحله‌ای میرسه که میتونه مراحل گذشته که از اونها عبور کرده ببینه، یعنی در یک ارتفاعی قرار میگیره، بعد همه اینها رو هم مسیر میبینه. یعنی شما بر یک قله‌ای قرار میگیری که همه افراد دنبال این هستن که بیان به این قله برسن. حالا یکی از شرق کوه دامنه غربی یکی میاد، یکی از دامنه شمالی میبینی توی مسیر داره حرکت میکنه میاد. اونجاست که اینها هیچ کدام خلاف فکر تو نیستن، هیچ کدوم اینها نمیخوان بیان بالا تو رو از اون بالا بکشن پایین، هیچ کس نمیخواد بیاد باور تو رو به هم بریزه برای اینکه باور خودش رو به اثبات برسونه. نه، هرگز این چنین نخواهد بود. اما وقتی پایین هستی، یکی میگه از راست بریم، یکی میگه از چپ بریم، یکی میگه نه من مطمئنم از این ور بریم میرسیم، اون یکی هم مطمئنه که از این ور بره میرسه، و این تضادهایی هست که به وجود میاد و در طول تاریخ بر سر اونها خونریزی شده. ما دیدگاهمون کافر شدن نیست، کافر شدن به این معنا که همه چیز رو به کناری بریزی و همه چیز رو زیر، نه، در درون ما یک سری معانی هست که شکل گرفتن. ما بحثمون جزمیت هست. اگر کسی، یه زمانی بحث میکردم با برخی از این افرادی که توی، حالا اون موقع من خودم هم خام بودم، شاید همین فرق مختلف اسلامی میادن توی فضای مجازی، سازمانی یافته هم بودن، میومدن زمان از کشورهای مختلف. خب اینا به یه جایی میرسیدن دیگه، مثلا فرض کنید میگفتی قرآن، تا یه جایی میرفتی قبول پیامبر، یه جایی نفی همه اینها هم میرسیدن، در صورت که باورشون بود که با یه باور اسلامی دارن صحبت میکنن. یعنی شما آیات قرآن هم به اینا میگفتی، نمیتونستی توجیه بکنی که آقا نه این تفسیر توه. واقعا هم شاید تفسیر ما بود، شاید راه ما اینجوری بود، راهی هم که اون میگفت میرفت به همون مسیر میرسید. من میخوام بگم که هدف این جنگ پای کوه نیست، این جنگ کوه پایه‌ای نیست، این جنگ در این لول های پایین هدف نیست، هدف اون قله است. و ای دریغ و افسوس که بسیاری از کسانی که ادعا دارن در این زمینه در همون کوه پایه ایستادن و مشغول شمشیر کشیدن به روی این باور و اون باور و کافرپنداری این و کافرپنداری اون یکی هستن. نه، شما اصلا روزی که متولد میشی هیچ باوری به شما نچسبیده. این خود ما هستیم که اینها رو ایجاد میکنیم. من در خانواده مسلمانی به دنیا آمدم، الان مسلمانم. اسلام چی گفته؟ اون چیزی گفته که روحانی محل گفته، اون چیزی گفته که فلان کتاب گفته، اون چیزی که گفته. به این صورت نیست، به این صورت نیست. اگر که اینها ره به حقیقتی میزدن و میبردن، این شرایط امروز ما نبود. یه طیف وسیعی از جهان به سمت بیخدایی رفته و بیش از این که خدامداران بخوان اونها رو در واقع نفی بکنن و
تخطئه بکنن و پایین تر از این بدونن که چون خودشون یک باوری دارن باید خودشون رو سرزنش بکنن که نوع رفتار و کردار و برایند وجودی خودآمدارانه آنها طوری بوده که بسیاری رو از باورهای الهی دور کرده. و به نظر من اون کسانی که حتی در این مسیر رفتن، یعنی در جاده بی خدایی رفتن، یک مرحله از این بالاترن، از من بالاترن، به خاطری که الان مستعد این هستن اگر یک حرف حقیقی زده شد جبهه‌ای نداشته باشن در برابرش. ولی من مسلمان خدای مسلمانیم رو دارم و همین همکیش من، هم معین من در یک فرقه دیگری از اسلام خدایی رو داره که متفاوت میدونه. واقعا این ما میگیم که ما با مثلا فرض کنید شیعیان با برادران اهل تسننشون در پیامبر و خدا و کتاب، در همین ها هم مشکل هست، یعنی در تفسیر همین ها هم وقتی که وارد جزئیات میشیم میبینیم و چه جنگ ها هست بر سر اینها. و بعد اینها میاد ریشه پیدا میکنه، میاد توی مسائل سیاسی. بعد از اینکه اومد تو مسائل سیاسی، مسائل اقتصادی رو تحت شعاع خودش قرار میده و میرسه به نان اونها، یعنی اینکه اون ابتدایی ترین چیزی که بی خدا شما رو از نان محروم نمیکنه، شما رو دیگه از جان محروم نمیکنه. این حق حیات داره، حق زیست داره، آزادی فلان داره، حالا حرفایی که زده میشه. ولی ما خودمون نسبت به همسایه کناریمون ممکنه به یه حدی برسیم در اون باورمندی، در اون کوپایه ندانمکاری، در اون کوپایه عدم آگاهی که از اون، چون فرصت رو نداریم که ببینیم با تمام این مسیرها به یک جا ختم میشن، از اون دید کوتاه بعد حکم تکفیر میدیم بر دیگران به راحتی و خون و جان و مال و همه چیز اونها رو حلال میکنیم. داعش زنان مردم رو میگرفت توی بازار میفروخت. خب این کدام بی خدایی در این عصر جدید چنین کاری رو میکنه؟ کسی میکنه میگه آقا من قاچاقچی ام، توی انسان تجارت انسان هم بحثش فرق میکنه. ولی اینکه یک باوری بیاد و این کار رو بکنه و در صدد اشاعه اون باشه، گسترش اون باشه، به این مفهوم که راه این هست، حقیقت این هست، حق این هست، ای بقیه‌ای که شما این کار نمی‌کنید شما دارید اشتباه می‌کنید، شما هم بیایید این کار رو بکنید. شما یه نمونه مثال بیارین که مثلا زن کسی رو، دختر کسی رو، فرزند کسی رو ببرن توی بازار بفروشن و این رو در دنبال اشاعه‌اش باشن و حق بدوننش و به خاطرش دیگران رو بکشن، به خاطر اینکه اینقدر این حقیقت بر اونها مستولی شده و حقیقت میپندارن این رو که چیز دیگه غیر از اون رو قبول نمیکنن. خب اینها نتیجه چی است؟ نتیجه همین سطح رو گرفتن هست دیگه، سطح کار رو گرفتن پای منبر یک مفتی، یک روحانی، یک کشیشی فرق نمیکنه، نشستن که او خودش هیچ تزکیه‌ای شاید در درونش وجود نداشته و اون چیزی که اومده کپی هست که از ذهن‌های دیگری اومده و هر کدوم از اینها یک در طی مثلا چند نسل یک مقدار آلودگی رو وارد این کار کردن و نتیجه رسیده به اینجایی که الان ما هستیم. یعنی الان توی گروه‌های مذهبی که وجود میان، فرض کنید مثلا توی همین خاورمیانه خودمون، شما طالبان یه زمانی اومد و به قدری اینها سخت گرفتن بر باور مردم، بر زندگی مردم، بر روح و جسم و جان مردم که دیگه مثلا همه کسانی که توی ایران بودن مثالشون این بود که رفتار طالبانی، نوع رفتار اینها رفتار طالبانی هست و یک پرچمی شده بود برای توجیه بدرفتاری در یک دین. خب چیزی نگذشت، بعد از اون یک گروه دیگه اومد، داعش اومد اینا رو روسفید کرد. یه طوری شد که این یکی حکم به تکفیر اون یکی داد. خب مرزهای جدیدی از شقاوت و تبحش رو در قالب باورهای دینی. شما ممکنه بگید که حالا اینا دستای استعماری، نمیدونم مسائل سیاست جهانی اینا پشت، ولی زمینه اینها وجود داره، یعنی زمینه فکری روحی روانی اینها وجود داره که اینها رو خلق نکردن، که اینها رو یک شبه از آسمان که به زمین نفرستادن، که اینها وجود داشتن، اینها بالقوه وجود داشتن. یک شرایطی بوده که اینا منتظر یک بشکه باروتی بودن، باورهاشون رو در خطر می‌دیدن
منتظر یک جرقه‌ای بودن که اون جرقه رو حالا فرض کنید که فلان دست سیاسی زده باشه و بعد از اونها اینها ظهور پیدا کردن. اگر که جامعه بشری بخواد همینطور پیش بره و این آگاهی سازی ها به وجود نیاد و در بر روی همین پاشنه به چرخه، هیچ بعید نیست که 5 سال دیگه شما یک گروه دیگه ای رو داشته باشید که داعش پیش اونها بسیار روسفید باشه. ببینید اینها در کشتن انسان اصلا تحمل نمی کنن و این دقیقاً مخالف باورهای همه ادیان الهی و غیر الهی است که هر آنچه که میکنن برای این هستش که انسان رو تعالی بدن، برای اینکه انسان رو از شرایط بدی که اگر در وجودش هست بیرون بکشند، او رو صیقلی بکنند، او رو انسان‌تر بکنند، حسن اخلاق رو در او به وجود بیارند و در یک کلام شرایط تعالی انسان رو به وجود بیارند. اینها دقیقاً مسیر برعکس رو میرن و مدعی هم هستن. چرا؟ گفتم تزکیه‌ای وجود نداره. وقتی تزکیه‌ای وجود نداره، وقتی که آلودگی هست، شما از آلودگی، از درون آلودگی نمیتونی، از درون یک لجنزار نمیتونی یک چیز خوبی رو از اون بیاری بیرون و بگی که این چه زیباست و چه خوشبوه و چه خوشعطره. ممکن استثناءاتی وجود بیاد ولی این قانون کلی نیست. بنابراین اون صحبت هایی که من کردم در ارتباط با این که اگر باوری داری و در پی این هستی که یک مسیر معنوی جدید رو دنبال بکنی، باورت رو باید پشت در بذاری و بیای، به معنای کفر نیست. این به معنای گشایشی هست که یک ایمانی رو در تو پیدا میکنه که تو بعدها نه تنها به اون باور قبلیت به یک نگاه حکیمانه تری میتونی نگاه بکنی، بلکه باورهای انسانهای دیگر رو هم در واقع برات قابل احترام خواهند بود، برات ارزشمند خواهند بود و تلاش اونها رو، هرچند تلاش دردمندانه‌ای ممکنه باشه، هرچند تلاشی باشه که شما ببینید که راه کوتاه‌تری هم از اون وجود داره، برای تو ارزشمند هست، به خاطر اینکه می‌بینی داره تلاشش رو میکنه که انسان باشه. حالا اشتباه کرده، این دوتا با هم متفاوت هستن. حالا ممکنه مسیر رو یه جای اشتباه بره، اون موقع با احترام به اون باورش بهش میگی که ببین این مسیری که داری میری اگر یه ذره به سمت چپ منحرف بشی بهتره، یه ذره. اون موقع دشمن اون مسیر اون نیستی، نمیخوای کلا اونو برش گردونی، نمیخوای از اون بالا پرتش کنی، نمیخوای گردنش رو بزنی، نمیخوای اون رو بکشی تا خودت رستگار بشی و به بهشت بری. اینها بسیار متفاوت هستند با اینکه تصور بکنید که کسی داره از دین خارج میشه و باورمندی رو کنار میذاره. نه، بحث ما این هست که یک چراغی روشن بشه که من جلوی پای خودم رو ببینم، اطرافیان خودم رو ببینم، خودم رو ببینم، کجا هستم، چه کار میکنم، در چه حالی هستم، در چه شرایطی هستم و این رفتار من و این تعیین مسیر کردن من نباید حاشیه‌ای رو برای دیگری ایجاد بکنه، اخلالی رو در دیگری ایجاد بکنه. همه اگر خودشون رو نجات بدن، همه اگر بتونن به اون معنا برسن، اون موقع جامعه معناگرایی خواهیم داشت، جامعه خواهیم داشت که همه در اون قدمی به انسانیت نزدیکتر هستن، انسانیت به اون معنا و مفهومی که یک باور مشترک هست در بین همه انسان ها. تمام اون چیزی که تفرق ایجاد کرده و مشکل ایجاد کرده، این گوناگونی باورها و درک حقیر ما هست از این که خودمون رو حق میپنداریم و بقیه چیزهایی که وجود دارن دشمن خودمون میپنداریم و سعی در ریشه زدن اونها داریم. اینطور نیست و همه اینها تلاش های انسان برای تعالی بودن، تلاش هایی که ممکنه برخیش به ثمر نرسیده، برخیش دچار اشتباه شده. شما انسان در یک بیابانی تلاش میکنه که به یک مقصدی برسه، حالا هر کسی از یک طرفی میره، این به معنای باطل بودن کلی اون چیزی نیست که شخص دیگری که در خلاف جهت من میره، نه، داره تلاشش رو میکنه و اگر من
در یک موقعیتی قرار بگیرم و از اونجا یک عکسی بگیرم برای بفرستم بگم ببین از این مسیر میومدی، او هم دشمنی نمیکنه. ولی اینکه من بخوام در اون روز اول با او بجنگم، او رو تکفیر بکنم، خونش رو بریزم و اینها داستان هایی است که اتفاق افتاده بعد از حالا از آخرین دین الهی که 1000 سال بیشتر گذشته از بقیه، 2000 سال، چند هزار سال گذشته، هنوز که هنوزه میبینیم که این مشکلات وجود داره و بشریت باش داستان‌های تلخی رو تجربه میکنه و روز به روز هم یک ورژن جدید ترش میاد که از قبلی بیدادگرتر و غیر انسانی تر هست و این هاست که کفر واقعی هست، نه اون که من باورهام رو کنار بذارم و بعد بیام بدون غرض، بدون جبهه‌گیری، با یک ذهن پاک، با یک ذهن سفید محقق باشم، تجربه بکنم. خود اسلام همین رو میگه. ببینید اسلام به عنوان آخرین دین، شما اگر قرار هست که وارد این بازیش بشی، میگه شما باید اصولت رو اجتهادی درک بکنی. اجتهاد کردن یعنی چی؟ ببینید کسی که میره حوزه علمیه میشه مجتهد آخرین تو مراحل پایانی. این اجتهادی دنبال کار رفتن سخته. همه ما ترجیح میدیم که تقلید بکنیم و خلق را تقلیدشان برباد داد، ای 200 نفرین بر این تقلید باد.